این فیلم برای کسانی است که می‌خواهند درباره آب فوکس بیشتر بدانند و همینطور می‌خواهند بدانند که خواندن اسفی نزد ما به چه معنی است. آب فوکس مدرسه مخصوص اشخاص بزرگسالان است. ما در سوئد چند مرکز داریم و دوره‌های آموزشی اسفی، آموزش پایه بزرگسالان، دوره‌های گیمناسیوم که تقریباً برابر است با دبیرستان و دوره‌های کارآموزی ارائه می‌دهیم. هدف ما این است که به شما کمک کنیم تا به آسانی وارد جامعه سوئد شوید. ما می‌خواهیم راه را برای آن دسته از افراد آسان‌تر کنیم که می‌خواهند شغلی پیدا کنند، تحصیلات خود را ادامه دهند و از زبان در زمینه‌های خاصی استفاده کنند. به همین دلیل برای ما بسیار مهم است که سطحی از آموزش را برای شما فراهم کنیم که از آن راضی باشید. ما می‌توانیم در زمینه‌های یادگیری زبان سوئدی، یافتن فرصت‌های کارآموزی، تماس‌های شغلی و برنامه‌ریزی برای آینده به شما کمک کنیم. اسم من عبدی احمد است. من اهل سومالی هستم و در جولای 2009 به سوئد آمدم. به مدت 8 ماه مشغول خواندن اسفی بودم. قبل از آمدن به سوئد من با پدرم در یک مدرسه قرآن کار می‌کردم و دستیار معلم بودم و همینطور به عمویم که در موگادیشو یک مغازه کوچک داشت کمک می‌کردم. اسم من راشا عبدالحسین است. من اهل عراق هستم و در سال 2006 به سوئد آمدم. من 6 ماه پیش شروع کردم به خواندن اسفی. در عراق من به مدت 9 سال معلم عربی کودکان 6 تا 12 سال بودم. هنگامی که شما برای اولین بار به مدرسه ما می‌آیید، با یک معلم ملاقات می‌کنید. شما در مورد چیزهایی که قبلا در زندگی خود انجام داده اید و چیزهایی که می‌خواهید در آینده انجام بدهید با او صحبت می‌کنید. شما همچنین فرصت دارید در مورد آموزش و تحصیل خود از او سوال کنید. شما با هم پیشنویس یک برنامه تحصیل فردی را تهیه می‌کنید و مواردی را که با هم توافق کرده اید در آن می‌نویسید. بعد از انجام این مشاوره شما همراه با دیگر شرکت کنندگان در یک گروه قرار داده می‌شوید. مدت تحصیل، سطح آموزش و نوع تمرین‌ها بر اساس شرایط فردی شما تعیین می‌شود. اگر شما بخواهید گروه خود را تغییر دهید، باید با معلم خود در مورد آن صحبت کنید. اسم من مجید خان است. من اهل پاکستان هستم. من در سال 2008 به سوئد آمدم و در مارس 2009 تحصیل در دوره اسفی را شروع کردم. من هر روز 1 ساعت با دوستانم تمرین زبان سوئدی می کنم. من هر روز به مدرسه می آیم و تلویزیون سوئدی با دیگر برنامه‌های سوئدی را نگاه می کنم و همینطور به رادیو گوش می دهم و روزنامه‌های مانند مترو و یوتوبوش پستن را می خوانم. اسم من مانال آتوی است. من اهل بیروت لبنان هستم. من در سال 1997 به سوئد آمدم، یعنی 13 سال پیش. من اینجا ازدواج کردم و اکنون فرزندانی دارم، اما در تمام این مدت مشغول یادگیری زبان سوئدی نبودم. من 2 سال و نیم پیش شروع کردم به خواندن دوره اسفی. من زبان سوئدی را تمرین می کنم. در منزل کتابم را می خوانم و واژه‌ها را در فرهنگ لغت جستجو می کنم و به کامپیوتر نگاه می کنم و گاهی فرزندانم به من کمک می کنند. تحصیل تمام وقت یعنی اینکه شما می توانید هر هفته 40 ساعت درس بخوانید. شما از این حق برخوردارید که حداقل 15 ساعت آموزش داده شوید. روش‌های آموزشی متفاوتند. اغلب در هفته چند معلم به شما درس می‌دهند، اما همیشه با یکی از معلمان ارتباط و تماس زیادی خواهید داشت. گاهی معلم مواد درسی را در کلاس درس مرور و بررسی می‌کند. گاهی شما در گروه‌های کوچکتری فعالیت می‌کنید. بسیار مهم است با گروه همکاری و گفتگو کنید. سپس شما با افراد دیگر تمرین مکالمه زبان سوئدی می‌کنید. اگر بخواهید بیشتر تمرین کنید، کلاس‌های ویژه‌ای برای شما وجود دارد. این کلاس‌های ویژه ممکن است درباره تلفظ، کار با کامپیوتر یا نوشتن باشد. در اینجا شما اغلب در گروه‌های کوچکتری فعالیت می‌کنید. مثلا اعضای این گروه در حال تمرین مکالمه زبان سوئدی هستند.
اسم من آنا کارین برودن است. در ABF فوکس معلم خواندن و نوشتن هستم. گاهی شما برای رسیدن به اهداف مطالعه خود به کمک بیشتری نیاز دارید. بنابراین می توانید درخواست امکانات بیشتری بکنید. مثلا در یک گروه نوشتن یا تلفظ شرکت کنید. من به عنوان مربی کار می کنم. در مدتی که شما در دوره SFI درس می خوانید، همچنین فرصت دارید در یک موقعیت کارآموزی شرکت کنید. موقعیت کارآموزی بخش بزرگی از مطالعات SFI است. ممکن است به دلایل زیادی شما یک موقعیت کارآموزی به دست بیاورید، اما آموزش زبان بخش مهمی است. شما در بازار کار با اشخاص مختلفی آشنا می شوید. این می تواند فرصتی باشد برای امتحان کردن یک شغل و شما شانس زیادی برای پیدا کردن کار خواهید داشت. من تقریباً به مدت 1 سال به عنوان کارآموزی در یک مرکز حمایت زندگی کار کردم. کارآموزی موقعیت مناسبی برای تمرین کردن زبان است. ساکنان به هیچ زبان دیگری غیر از سوئدی صحبت نمی‌کنند. اگر بخواهید می توانید برای نوشتن تقاضای کار، یافتن موقعیت کارآموزی یا کسب اطلاعات بیشتر درباره مشاغل، بازار کار و صنایع از بخش بازار کار مدرسه کمک بگیرید. به عنوان بخشی از SFI شما در یک نمایشگاه مشاغل شرکت می کنید. نمایشگاه مشاغل برای کسانی است که می‌خواهند اطلاعات بیشتری کسب کنند درباره کار کردن در سوئد، نحوه پیدا کردن کار و آنچه می‌توان بعد از تمام کردن دوره SFI انجام داد. شما می‌توانید بازدیدهای مطالعاتی انجام دهید تا بدانید برای کار کردن در یک صنعت خاص چه چیزهایی لازم است. شما همچنین می‌توانید در مورد قواعد بازار کار سوئد اطلاعات بیشتری کسب کنید و زبان مفید برای بازار کار را تمرین کنید. اگرچه شما با افراد دیگر درس می‌خوانید، بسیار مهم است یاد بگیرید که چگونه به تنهایی مطالعه کنید. در مواقعی که کلاس ندارید، شما به تنهایی تمرین‌هایی را که معلم به شما داده است انجام می‌دهید. یادگیری زبان سوئدی مسئولیت خود شماست. البته آن دسته از اعضای ما که در مدرسه کار می‌کنند، تلاش می‌کنند تا در حد امکان به شما کمک کنند. من معمولاً به روش‌های مختلفی تمرین زبان سوئدی می‌کنم. معمولاً کتاب و روزنامه می‌خوانم، به رادیو گوش می‌دهم، تلویزیون نگاه می‌کنم، به مرکز شهر می‌روم و با مردم صحبت می‌کنم. بهترین توصیه من برای دانش آموزان جدید این است که سخت تلاش کنند و زیاد مطالعه کنند، به رادیو گوش کنند و تلویزیون تماشا کنند، روزنامه بخوانند و اگر شما دوست سوئدی پیدا کنید به شما کمک زیادی می کند. مدرسه یک سالن مطالعه دارد که شما می توانید در آنجا تکالیف‌های خود را انجام دهید و زبان سوئدی را تمرین کنید. در اینجا کتاب‌های مختلف، منابع تمرین، اینترنت و چند برنامه کامپیوتری وجود دارد که شما می توانید از آنها برای تمرین زبان سوئدی استفاده کنید. در سالن مطالعه معلم‌هایی کار می‌کنند که می‌توانند به شما کمک کنند. همچنین فراموش نکنید می توانید از کتابخانه شهر کمک زیادی بگیرید. در سالن مطالعه شما می توانید بنشینید و در سکوت و آرامش مطالعه کنید. می توانید کتاب قرض بگیرید و مجله و روزنامه بخوانید. در اینجا فرهنگ‌های لغات و کتاب‌های زیادی به زبان‌های مختلف وجود دارد. همچنین بخشی با کتاب‌های مخصوص برای کودکان و نوجوانان وجود دارد. اما شما می توانید کتاب‌های درسی لازم برای کلاس SFI را از مدرسه قرض بگیرید. بعد از پایان یا تغییر دوره شما این کتاب‌ها را به مدرسه پس می دهید. ما همچنین فرهنگ لغت‌هایی به زبان‌های مختلف داریم، اما بهتر است خودتان در منزل فرهنگ لغت داشته باشید. سرویس مدرسه در زمینه‌های برنامه مطالعه، پیاده کردن متن، وقت مطالعه، اتاق‌ها و دیگر مسائل به شما کمک می‌کند. شما همچنین می توانید در اینجا خودکار، دفتر و پوشته بخرید. یادگیری زبان سوئدی لزوماً به این معنی نیست که شما در کلاس درس می نشینید، می خوانید و می نویسید. علاوه بر اینها زبان باید در محیط خارج از مدرسه به کار برده شود. موقعیت کارآموزی فرصتی است تا شما در محیط‌های دیگر به زبان سوئدی صحبت کنید. البته فرصت‌های دیگری نیز برای صحبت کردن وجود دارند. در مدرسه چندین فعالیت مختلف ارائه می شود که شما در صورت تمایل می توانید از میان آنها انتخاب کنید.
دسته سرایندگان اسفی مدرسه است. آواز خواندن به زبان سوئدی روش خوبی است برای تمرین تلفظ و یاد گرفتن واژگان جدید. ABF ووکس همچنین یک تیم فوتبال دارد. ما در سال یک بار با دانش آموزان مدارس دیگر دیدار می‌کنیم. شما می توانید از کافه مدرسه غذای ناهار یا میان وعده بخرید. کافه همچنین مکانی برای یک دوره آموزشی است. اگر شما به کار کردن در یک رستوران یا دیگر شغل‌های خدماتی علاقه دارید، می توانید برای این دوره درخواست بدهید. Jag heter Hanna och arbetar som kurator på skolan. اسم من هانا است و به عنوان مشاور در مدرسه کار می کنم. اگر شما مشکلی دارید که در محیط داخل یا خارج از مدرسه بر توانایی مطالعه شما تاثیر می گذارد، باید با مشاور صحبت کنید. شما ممکن است مشکل خانوادگی داشته باشید یا با کلاس درس یا معلم خود مشکل داشته باشید. در هنگام دیدار با مشاور شما با هم صحبت می کنید و سعی می کنید علت مشکل و راه‌های دریافت کمک و حمایت برای حل آن را پیدا کنید. Vart problemet ligger och eventuellt vart man kan vända sig för att få hjälp och stöd. 3 روش مطالعه متفاوت در اسفی وجود دارد. اگر سواد نداشته باشید، از روش مطالعه 1 استفاده می کنید و دوره‌های A و B را می گذرانید. اگر سواد شما کم باشد، از روش مطالعه 2 استفاده می کنید و دوره‌های B و C را می گذرانید. اگر سواد شما در حد بالایی باشد و بخواهید سریع زبان سوئدی را یاد بگیرید، روش مطالعه 3 را انتخاب می کنید و دوره‌های C و D را می گذرانید. هر یک از دوره‌ها اهداف و معیارهای نمره‌گذاری خاص خود را دارد. شما همراه با معلم خود اهداف دوره را مرور می کنید. همچنین می توانید اطلاعات مربوط به دوره‌ها و اهداف آنها را در وبسایت سازمان ملی آموزش و پرورش بیابید. برخی آزمون‌های ملی وجود دارد که شما باید در پایان هر دوره آموزشی در آنها شرکت کنید. این آزمون‌ها به معلم کمک می‌کند تا بعد از پایان کلاس‌ها نمره درست را به شما بدهد. اما آزمون به تنهایی معیار نمره شما نیست. تمامی چیزهایی که شما در طول دوره آموزشی انجام می‌دهید در نتایج دوره تاثیر دارد. در صورتی که شما دوره اسفی را پاس کنید، نمره به شما داده می شود. این نمره در هنگام جستجو برای کار یا درخواست دادن برای برنامه‌های آموزشی دیگر می تواند مفید باشد. متاسفانه همه افرادی که در دوره اسفی تحصیل می کنند به اهداف دوره دست نمی یابند و در این صورت یک گواهی نهایی به شما داده می شود. معلم شما باید قبل از اعطای گواهی نهایی به موقع به شما اطلاع دهد. ما از شما می‌خواهیم در مورد کاری که می‌خواهید بعد از پایان دوره اسفی انجام دهید فکر کنید. می‌توانید درباره برنامه‌های آینده خود با مشاور شغلی مدرسه صحبت کنید. مشاور شغلی مدرسه می‌داند شما برای رسیدن به اهداف خود، شروع یک کار خاص یا ثبت نام در یک برنامه آموزشی خاص به چه چیزهایی نیاز دارید. برنامه آینده من این است که دوره اسفی را بگذرانم. بعد از اتمام دوره اسفی میخواهم در یک دوره پرستاری شرکت کنم و بعد از این دوره اگر خدا بخواهد میخواهم یک شرکت تأسیس کنم. برنامه من این است که از بانک وام بگیرم و یک کافه کوچک تأسیس کنم. میخواهم غذا بپزم، ساندویچ تهیه کنم و در کافه هم کار کنم. این چیزی است که من به آن علاقه دارم. och göra lite smörgås och baka och så. Det är min intresse också. Mina framtidsplaner är att jag برنامه من برای آینده این است که دوره آموزش ابتدایی را هرچه سریعتر تمام کنم و بعد از آن به تحصیلاتم در سطح گیمناسیوم ادامه دهم و سپس به دانشگاه بروم. امیدوارم بتوانم در کوتاه‌ترین زمان ممکن به این هدف برسم. برنامه من این است که دوره‌های اسفی و ساس را تمام کنم و همان شغلی را که در کشور خودم داشتم ادامه دهم، یعنی معلم عربی بشوم.
ما امیدواریم که از تحصیل در آب فوکس لذت ببرید. اگر سوالی دارید حتما آن را از معلم خود بپرسید. ما از اینکه شما اینجا هستید خوشحالیم.